گفتم فقط با هم ازدواج کن. من مزاحم زندگیت نمیشم. با نامزدت ازدواج کن. فقط یه ازدواج سوری داشته باشیم. گفت من نامزد ندارم. گفتم همون دختر خان ترک زبان رو میگم. یهو لحنش تغییر کرد و گفت آهان. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. آره، پس دیدی من زن دارم. نمیشه ازدواج کنم باهات. گفتم اما آوات میگه اینجا میشه چند تا زن گرفت. میدونم اینو. کلافه شده بود. سرشو پایین انداخت و گفت دختر تو حیفی به خدا. از فردای اون روز همه چیز اونقدر سریع پیش میرفت که نمیتونستم باور کنم داره چی میگذره. قرار شد پدر و مادرم رو به اونجا دعوت کنیم. به بهونه اینکه پدر بزرگ آوات دوست داشته عقد من و آوات رو اونجا کنار خودش ببینه. این کار رو هم کردم. عذاب وجدان داشتم. دلم نمیخواست دلیل ازدواجم رو با کوهیار بدونن. با خودم گفتم بذار فکر کنن هوسرانم. ولی ثانیه زندگیشون با ترس و نگرانی نگذره. پدر و مادرم بعد از اومدنشون متوجه شدن دامادی که قرار من با اون نامزد بشم آوات نیست بلکه کوهیاره. از تعجب داشتن شاخ در می آوردن و دقیقاً همون چیزی که فکر می کردم به ذهن اونا هم رسید. اونا منو یه زن هوسران دیده بودن که با اومدنم به اونجا عاشق کوهیار شدم. خیلی برام عجیب بود که خانواده‌ام هیچ شناختی از شخصیت و منش من نداشتن. مگه من تربیت شده خودشون نبودم؟ پس چطور اینقدر راحت باور کردن؟ برای اولین بار اون روز طعم سیلی پدرم رو چشیدم. آوات اون روز رو توی ساختمان نگهبانی خودشو دور از چشم پدر و مادرم مخفی کرده بود. مادرم گریه می‌کرد و ناله سر می‌داد و میگفت این بود اون دختری که من تربیت کردم. دورنا هم بغض کرده بود. کوهیار وارد سالن شد. پدرم بی این که نگاش کنه و جواب سلام و خوش آمدگوییش رو بده قصد خارج شدن از سالن رو داشت که کوهیار گفت جناب ملک خواهش میکنم چند دقیقه به من گوش کنید. دخترتون الان بیشتر از هر وقت دیگه‌ای به شما نیاز داره. اما پدرم با خشم نگاهش کرد و گفت دلسا لیاقت آزادی و همینطور آواتو نداشت. همچین دختر نالایق و لاقیدی دختر من نیست. با شنیدن این حرفا قلبم هزار تیکه شد. کوهیار اینو فهمید. نزدیکم شد و برای اولین بار دستمو گرفت. گرمای دستش در مقابل دست نحیف و یخ زدم مثل کوره آتیش بود. همونجور که دستمو گرفته بود توی دلم خطاب خانوادم گفتم یه روز از این که تا این حد سود و تلخ قضاوتم کردین پشیمون میشید. پدرم زهرخندی زد و سر تأسف تکون داد و به مادرم دستور داد تا اونجا رو ترک کنن. وساطت سردار خان و مادر بزرگم بیفایده بود. پدرم رضایتنامه ازدواج رو با نفرت امضا کرد و با سر تا پامو با نفرت نگاه کرد و گفت دیگه هیچ وقت بر نگرد. اگه من به خواست و سلیقت احترام گذاشتم تو هم به خواسته من احترام بذار. از شدت گریه نفسم به سختی بالا می اومد. سمت مادرم رفتم. اونو بغل کردم و با ولع بوسیدمش. صورت نرم و توپلش خیس اشک بود. بوسه‌ای روی گونه‌هاش گذاشتم. بعدم دورنا رو بغل کردم. در گوشم گفت دلسا من بدون تو خیلی تنها. نامرد. هم خودتو غریب کردی هم منو. و هر دو عین ابر بهار شروع کردیم به باریدن. میدونستم که دلتنگ همه دعواهامون میشم که پدرم نزدیک اومد. دست دورنا رو گرفت و گفت بریم دخترم بریم. با گریه گفتم بابا یه بار دیگه منو هم دخترم خطاب کن. اما هیچی نگفت. باز با ناله گفتم بابا. این بار دست دورنا رو محکم‌تر کشید. هر دوتاییمون دست همو محکم گرفته بودیم و این بار زجه زدم و با تمام قدرتم فریاد زدم بابا نگام نمی کنی؟ حس می کردم اگه یه بار دیگه جوابمو نده قطعا سکته می کنه. که همون لحظه تکیه‌گاهی پشتم ظهور کرد. شونه هامو محکم گرفت و فشار داد و توی گوشم زمزمه کرد رفتن و جدایی رو واسهشون سخت‌تر نکن. پدر و مادرت به زودی می بخشنت.
این قانون قلب پدر و مادره. دلم یکم قرص شد. دست دورنا رو آروم ول کردم. اما نه، من طاقت دیدن رفتنشون رو نداشتم. ای کاش کور می شدم و رفتنشون رو نمی دیدم. مثل بچه‌ای شده بودم که از ترس هر چیزی پناه به آغوش پدرش می بره. و این بار بازم سرم رو شونه مردی گذاشتم که قرار بود فردا همسرم بشه. همسر، چه واژه دردناکی برای دو غریبه. همسر شدن. به اتاقم پناه بردن و اون شب رو تا خود صبح با خودم فکر کردم آیا مردن و کشته شدن بهتر از انتخاب این طور زندگی صرفاً برای زنده موندن نبود. خانواده و شهر و همه اهدافم رو زیر هجوم رسم و رسومات کهنه و قدیمی یه طایفه باخته بودم. دیگه حتی آواتی که خالصانه از صمیم قلب منو میخواست سهم من نبود. تعجب نکنید. من به داشتن و بودن آوات حتی با وجود همه این اتفاقا و اشتباهاتش و بیماریش خو گرفته بودم. بله، آوات هر ثانیه طعم زن بودن و مورد دوست داشته شدن قرار گرفتن رو به من میچشوند. با اون خودم رو توی اوج حس میکردم. شاید خودخواهی بود، ولی آوات برای من حکم ستونی رو داشت که همیشه منو بالاتر از همه نگه میداشت و من بد جور عادت کرده بودم به عزیز دل کسی بودن. اما امشب اون برای همیشه این روستا و کشور را ترک میکرد و من عروس اجباری مردی از یک طایفه با رسومات عجیب میشدم. برعکس آوات که امید بازگشت و درست کردن همه چیزو داشت، من شبیه کسی بودم که همه امیدش رو توی بغچه‌ای پیچیده بود و با امید سوار بر کشتی شده بود. اما در وسط راه دچار طوفان شده بود و تمام داراییشو از دست داده بود و توی دریا افتاده بود و برای غرق نشدن تکه چوبی رو چنگ زده بود. امشب قرار بود همزمان با این جشن، وقتی که همه اهالی روستا سرگرم سروسات عروسی خانه بزرگ بودن، آوات از مرز خارج بشه. عجیب ترین لباس عروسی دنیا رو تنم کردن. قرمز بود، رنگ خون، پر از فولکای طلایی و اونقدر سنگین که حس می کردم توانایی حملش رو ندارم. تور قرمز رو روی سرم انداختن و تاج طلایی رنگی رو روی سرم نشوندن. خرمن موهام پریشون دورم ریخته بود. خودم رو توی آینه نگاه کردم. انگاری با خودم غریبه بودم. این لباس و این تاج سلیقه من نبود. من اون لباس عروس سفید ساتن ساده دنباله‌دار رو توی اون مزون شیک می‌خواستم. من هیچ وقت تاج رو نمی‌پسندیدم. همیشه دوست داشتم موهامو با گل سفید تازه آذین ببندم. چقدر از این همه سرخاب و سفیداب متنفر بودم. اما مگه جشن عروسی امشب و دامادش اصلا برام مهم بود که بخوام سلیقه و وسواس به خرج بدم؟ حتی متلکای حمیده و تانیا، زن یاشار، زمان پا کردن کفش پاشنه بلند که در مقابل قد رشید داماد گتولم میخوندن مهم نبود. توی اون لحظه سنم مدام به گوشیم زنگ میزد. میدونستم داره زنگ میزنه که جیغ بزنه و گریه کنه، فحش بده و التماس کنه تا من از این تصمیم دست بردارم. اما من تصمیممو گرفته بودم و باید تا آخرش میرفتم. کار زنا که تموم شد حنا کف دستم گذاشتن، میرقصیدن و میخوندن. انگار نه انگار که تا دیروز همه رخت عذاب تن داشتن. یکی از خدم صدام کرد: عروس خانوم، دم در با شما کار دارن. همون لحظه عمه چشقوره‌ای رفت و به مادر بزرگ اشاره کرد. اما من بی توجه به اونا جلوی در رفتم. آوات بود. با دیدنم چند قدمی به عقب رفت. دستشو روی سرش گذاشت و ناتوان روی لبه پله نشست. خیره با چشمای غرق اشک به من نگاه میکرد. با دیدنش در هم شکستم. اما باید قوی می بودم. حداقل برای وضع روحی بیمار این روزهای آوات. پس تصمیم گرفتم گریه هامو قورت بدم. که گفت: این حقت نبود دلسا. همه چی تقصیر منه. اینو گفت و زد زیر گریه و سیل اشک از چشماش سرازیر شد. نزدیک شدم و گفتم: قوی باش آوات. هیچ زمستونی تا حالا موندگار نشده. بعدش حتما بهار میاد. گفت: وای از اون زمستونی که سوزش بزنه ریشه های نهال جوون و سوس رو یه جوری خوش کنه که فقط به درد هیزم آتیش شدن بخوره. دیگه اون بهار واسه من و تو بهار نمیشه. میدونم دلسا، میدونم. دستمو جلو میبرم تا نوازشش کنم و اشکاشو از روی گونه هاش پاک کنم که دستی شونم محکم میگیره. پیرزن با خشم منو پس میزنه و میگه: عروس خان،
تو دیگه ناموس همه این شهری. مواظب رفتارت باش. همون لحظه آوات از سر جاش بلند شد و 4 قدم مادر بزرگش رو گرفت و گفت مواظبش باش. به تو سپردمش. به خاک اولادت قسمت میدم نذار اذیتش کنن. مادر بزرگ با گوشه همون 4 قد اشکشو پاک کرد و گفت برو به امان خدا پسرم. دلت قرص باشه که جای این دختر امنه. آوات لبخند تلخی زد و دوباره خیره شد به صورتم و گفت برمیگردم دلسا. حرفشو باور نکردم. با اینکه از صمیم قلب گفت، اما نمیدونم چرا همه وجودم فریاد میزد که تا لحظه آخر نگاش کنم. تموم زوایای صورتش رو، تموم 4 ستون اندام مردونش رو دقیق نگاه کنم و حتی پلک نزنم. هیچی نگفتم. هیچی. توی سالن بوی تند اسفند پیچیده بود و دود غلیظ قلیون. صدای ساز و دهل و رقصیدن و آواز. رسوماتی که شاید اگر عروس اجباری نبودم تماشا کردنشون برام خیلی لذت بخش بود. همه زنا کل می‌کشیدن. تانیا با اشوه و صدای بلند گفت خان اومده عروسشو ببره. از صبح آگرین رو ندیده بودم. ولی حالا به یه ستون تکیه زده بود و با بغض به هم خیره شده بود. روزگار تلخ دامن اون دختر بی خیال رو هم گرفته بود. از جام بلند شدم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم قوی باش. قوی باش دلسا. نذار در مقابل این جمعیت بدبخت و ترسو جلوه کنی. کاروان عروسی منو با هلهله تا در ورودی همراهی کردن. در که باز شد دیدن کوهیار با لباس سنتی و افسار اسب به دست برام عجیب بود. و عجیبتر و وحشتناکتر اسلحه تپانچه بزرگی بود که به دست داشت. توی اون روستا اسلحه حکم تضمین یه ازدواجو داشت. نماد قدرت و خوشبختی بود. توی دلم لعنت فرستادم به این قاتل سیاه. کوهیار نگام کرد. غم بزرگی تو چهرش خودنمایی می‌کرد. سری نگاهمو دزدیدم و سر پایین انداختم. دستشو جلو آورد. دست سرد و ظریفمو به دستای قوی و مردونش سپردم. از در که خارج شدم تازه متوجه سیل عظیم جمعیت مهمونا شدم و چشمم خورد به چند تا مرد که داشتن 4 تا گوسفند رو به سمت ما می آوردن. وقتی رسیدن یاشار به یکی از مردا اشاره کرد و یکی از گوسفندا رو جلوی پامون سر بریدن. از دیدن اون صحنه حالم خیلی بد شد. هیچ وقت این رسم کشتن گوسفند رو جلوی پای عروس و داماد درک نکرده بودم. آخه چرا باید یه حیوان زبون بسته جلوی پای ما آدما کشته میشد؟ اونم نه یکی، 4 تا. خدای من، این چه رسم و رسوماتی بود؟ وحشت زده نگاهم به مرد بود که سراغ گوسفند دومی رفت. که همون لحظه کوهیار با صدای خشمگین که معلوم بود به زور خودشو کنترل کرده گفت ببرید زبون بسته ها رو. همون یکی هم نیاز نبود. اجازه نداد بقیه گوسفندا رو جلوی پامون بکشن. و نمیدونم چرا این حرکتش نور امیدی توی دلم روشن کرد. نه، انگار کوهیار با همه رسم و رسومات اونجا موافق نبود. بالاخره خطبه عقد خوندن. بله رو که با صدای لرزون هجی کردم، تور قرمز رو از روی صورتم کنار زد. ولی نگام نکرد. منم چشمامو سری بستم. باورش برام محال بود که به خواست و اراده خودم همسر شرعی و قانونی کوهیار خزانبک، خانه بزرگ و رئیس قاچاق دارو بودم. برعکس بقیه طلاهای اهدایی از طرف داماد، انتخاب حلقه‌اش عالی بود. یه حلقه ظریف سفید تکنگین که منو یاد آوات انداخت. یاد آوات و خرید حلقه. بغض تازه‌ای به همه بغض‌های فرو خوردم اضافه شد. تموم رسم و رسومات انجام شد. آخر مجلس داماد با شلیک هوایی ختم عروسی رو اعلام کرد. صدای گلوله تمام جونم و لرزون. متوجه این شد و با فشردن چشماش و تکون مختصر سرش به من فهمون چیزی نیست و آروم باشم. قرار بر این بود که ما رو تا اتاق کوهیار بدرقه کنن. وحشت تنهایی با یه مرد غریبه از یه طرف و خوابیدن توی تختی که اون زن و کوهیار برای سرکوب غرایزشون با هم شریک شده بودن از یه طرف حالمو بد می‌کرد. تاب نیوردم. به زور خودمو بالا کشیدم تا دهنم به گوشش برسه و گفتم من امشب توی اون اتاق نمیخوابم. نگام نکرد و خیره به روبرو در حالی که قدم برمی داشت آروم زمزمه کرد وقتی مهمونا رفتن میرم تو چهاردری میخوابم. آروم زمزمه کردم من یه لحظه هم توی اون اتاق نمیمونم. با تعجب بهم چش دوخت و ادامه داد میگم من میرم از اتاق خانم. خانم صدا کردنش 1000 برابر بیشتر غریبه بودنش رو به من یادآوری میکرد. ادامه دادم مشکلم بودن تو نیست. حرفمو قورت دادم.
تازه متوجه معنی شدم و سریع ادامه دادم. یعنی تمام مشکلم بودن تو نیست. از اتاقت بدم میاد. میشه بگی 4 دری رو واسم آماده کنن؟ هم بزرگتره، هم رو به باغه و در و پنجره زیاد داره. سکوت کرد، ولی چند لحظه بعد در گوشه یکی از خدمتکارا چیزی گفت و فقط چند دقیقه تا آماده شدن اتاق منتظر موندیم. بالاخره بعد از ورودمون به 4 دری جمعیت ما رو رها کردن. کوهیار که درو بست قلبم هوری ریخت. بی تفاوت به سمت پنجره ها رفت. همه رو باز کرد و پرده های حریر رو کشید. بازی باد با پرده ها و هوای تازه اتاق قدری آرومم کرد. تازه چشمم به لحاف و تشک قرمز پهن شده وسط اتاق افتاد. کوهیار سری تکون داد و در حالی که موهاشو با دست به سمت بالا هدایت میکرد گفت 4 دری تخت نداشت. میگم فردا واسط بیارن. امشب رو تحمل کن. شونمو بالا انداختم و گفتم مشکلی نیست. نشست و به یه پشتی تکیه زد. 1 ساعت دیگه میرم اتاقم. نمیدونم چرا یه لحظه تصور تنها موندن توی این اتاق بزرگ با این همه در و پنجره خوف به جونم انداخت. زیر لب گفتم من مشکلی ندارم. نمیخوام کسی شک کنه. اتاق بزرگه. هر کی یه گوشه میتونه بخوابه. هیچی نگفت و باز فقط سر تکون داد. گوشه تشک نشستم و با پولکای لباسم مشغول بازی شدم. اونقدر سکوت بینمون حکم فرما بود که صدای نفسای همدیگر رو میشنیدیم. 1 ساعتی گذشت که در زدن. کوهیار در رو باز کرد. مادر بزرگ سینی بزرگ غذا و انواع خوراکی رو به اون سپرد و گفت خان، سینی رو خالی تحویل نده. زنای بزرگون منتظر دستمالن. وای که فقط خدا میدونست که با شنیدن این جمله از شرم نزدیک بود همونجا ذوب شم. اصلا باورم نمیشد. مگه هنوزم جایی بود که دستمال از عروس بخوان؟ البته من که از همه جا خبر ندارم، اما توی تهران میدونستم که از این خبران نیست. توی همین افکار بودم که با صدای خشمگین و بلندش به خودم اومدم، که با فریاد میگفت، که با عصبانیت میگفت بگو خان گفت ناموس هر مردی از امشب فقط توی اتاق خودش شال میشه، نه دست به دست زنی که های طایفه. مادر بزرگ در مقابل چنین خشمی فقط لب گزید و بی هیچ حرفی اتاقو ترک کرد. بدون اینکه نگاهم کنه در کمدو باز کرد. لباساشو با یه ست اسپورت توسی عوض کرد و یه بالش از کنارم برداشت و در دورترین نقطه اتاق پارک کرد و خوابید. یه دستش رو روی پیشونیش گذاشت و با همون صدای خشدارش گفت پاشو اون همه زلم زینبا رو باز کن، از خودتو بخواب. چراغم خاموش کن. از جام بی صدا بلند شدم. پشت در کمد لباسمو عوض کردم و یه بلوز شلوار سفید نخی پوشیدم و موهامو بافتم و با یه دستمال تمام صورتم رو پاک کردم. بعد چراغو خاموش کردم و آروم زیر لحاف خزیدم. صدای تیک تاک ساعت اتاق برای منی که هر ثانیه‌ام قدر 1 سال می‌گذشت زجرآورترین نوت دنیا بود. اون شب تنها شبی بود که از شروع صدای پارس سگا خوشحال شدم. با اینکه زیر لحاف بودم، اما متوجه سردی هوا می‌شدم. دلم می‌خواست پنجره‌ها رو ببندم. سر جام نشستم. بدون پتو و تشک روی فرش خوابش برده بود. نمیدونم چرا با دیدنش توی اون شرایط نگرانش شدم. خوابم نمی‌برد. با اینکه خسته بودم اما محال بود امشب بتونم بخوابم. آروم آروم سراغ چمدونم که به اتاق آورده شده بود رفتم و شارژر و گوشیمو برداشتم و دنبال پریز برق بودم که پام به یکی از پشتی‌ها خورد و افتاد. در جا نشست و کلتش رو که همون موقع زیر بالشش گذاشته بود در آورد. خدا کمکم کرد که نور مهتاب اتاق رو روشن کرده بود، وگرنه مورد اصابت گلولش قرار می گرفتم. با دیدنم کلاف دستی به صورتش کشید و اسلحه رو کنار گذاشت و بعد از نفس عمیقی گفت چیزی لازم داری؟ خجالت کشیدم. زمزمه کردم معذرت میخوام که بیدارت کردم. گوشیم خاموش شده بود. دنبال پریز برق میگشتم. از جاش بلند شد. پشت چند تا پشتی رو نگاه کرد و بالاخره پریزی پیدا کرد و گفت بیا، یکیش اینجاست. ممنونم. خواستی بری دستشویی حتما بیدارم کن. اینو گفت و دوباره سمت بالشش رفت که بی اختیار پرسیدم آوات رسیده؟ با همون لحن بی خیال همیشگیش گفت فردا شب. گوشیم که روشن شد دلم میخواست مثل همیشه پیام شب خیر آوات روی صفحه گوشیم خودنمایی کنه، اما میدونستم از امشب نه آواتی هست نه پیام عاشقانه‌ای. پیام دلتنگی دورنا و نگرانی صنم هم بیشتر دلتنگم کرد. نزدیک سحر بود که خوابم برد. وقتی بیدار شدم که نور آفتاب کامل روی صورتم بود و ساعت 4 بعد از ظهر رو نشون میداد.
سرمو چرخوندم و متوجه شدم توی اتاق تنها. دستی به سر و روم کشیدم و از اتاق بیرون رفتم. به سالن اصلی عمارت که رسیدم متوجه سر و صدا شدم. در زدم و وارد شدم. سالار خان نگران به عصاش تکیه زده بود و بقیه اهل خونه دور تا دورش بی صدا نشسته بودن. خبری از کوهیار نبود. حلیمه با دیدنم زیر لب با نفرت چیزی رو زمزمه کرد که با تشر مادر بزرگ ساکت شد. طرز نگاه تانیا زن یاشار هم پر از حرف و کنایه بود. تصمیم داشتم در حضور سالار خان با کوهیار برای شروع این نوع زندگی چارچوب مشخصی رو روشن کنم. ولی انگار وضعیت برای گفتن این مسائل اصلا مناسب نبود. هنوز نشسته بودم که تلفن کامران زنگ خورد. سالار خان اشاره کرد و جواب داد و بعد از گفتن الو چند ثانیه سکوت کرد و بعد گوشی از دستش افتاد و یه دفعه محکم تو سرش کوبید و با گریه فریاد زد: وای، یا خدا، یا خدا، خاک بر سرمون شد. مادر بزرگ با نگرانی پرسید: چی شده؟ پیداش کردن؟ گرفتنش؟ کامران همونطور که زار زار گریه می کرد سر تأسفی تکون داد و گفت: باز رخت اعضا تن کنید. جوونمونو پرپر کردن. و هنوز جملش تموم نشده بود همه شروع کردن به جیغ کشیدن و بر سر و صورت زدن. سالار خان بهت زده به درچش دوخته بود. نمیفهمیدم چی شده. سر از حرفای کامران در نیاورده بودم. چند قدمی جلو رفتم و صورتم رو نزدیک صورت کامران بردم و گفتم: چی شده؟ تانیا به جا کامران جواب داد: عروس بد قدم. توف تو که از روزی که اومدی عذاب و بدبختی توی این خونه آوردی. اما من هنوزم مات و مبهوت به صورت کامران چش دوخته بودم که میونه حقیقش گفت: عروس خانم، برو لباس بپوش که خان گفته ببرمت پیشش. گفتم: کجا؟ چی شده؟ گفت: آواتمونو کشتن نامردا. و باز بر سرش کوبید و گریه سر داد. زیر لب گفتم: دروغه، دروغه. چند قدمی رفتم عقب و این بار فریاد زدم: دروغه. آگرین بی صدا گوشه اتاق از حال رفت. همه دورش جمع شدن. سر چرخوندم و به سالار خان نگاه کردم که حالا اونم سرش رو روی عصاش گذاشته بود و حس می کردم بی صدا داره گریه می کنه. قلبم اونقدر آکنده از درد بود که دیگه جایی برای فاجعه‌ای دردناک به این وسعت نداشت. در تمام طول مسیر از پنجره ماشین به جاده خیره شده بودم. جاده‌ای که وقتی برای رسیدن به این جهنم با آوات طی کردیم دست در دست هم، هرگز به چنین روزی حتی فکرم نمی کردیم. به خودم نهیب می زدم که اشک نریزم و به قلبم دستور می دادم باور کنه آوات با اون یه جفت چشم معصوم نمرده. اما نگاه ثانیه های آخرش رو که به خاطر می آوردم تمام تنم می لرزید. صورت آوات توی اون لحظات رنگ مرگ رو داشت. به پاسگاه رسیدیم. جمعیت زیادی اونجا بودن. اما وسط اون جمعیت مردی رو دیدم که سرش رو به دیوار تکیه داده بود و اصلاً چنین اشک ریختنی به هیبتش نمی اومد. جلو رفتم، روبروش ایستادم. سر بلند کرد و نگاهم کرد، اما دوباره سرش رو به دیوار تکیه داد و محکم‌تر فشار میداد و تکون شدید شونه‌هاش خبر از حقیقش میداد. همون لحظه ما رو به اتاقی خوندن. من خیره و بی صدا پشت سر کوهیار را افتادم. به اتاقی رفتیم و دیدن جسدی زیر ملحفه سفید تمام وجودم رو غرق وحشت کرده بود. مردی که روپوش سفید پوشیده بود گفت: برای تشخیص هویت خانم میتونن دوام بیارن. رعشه به جونم افتاد. دست نیمه سوختش که از زیر ملحفه بیرون زده بود فریاد میزد که آوات دستش از این دنیا کوتاه شده. دستبند چرمش که اسم من با طلا روش حک شده بود عجیب به دستای قوی و مردونش میومد. ملحفه رو که کنار زدن شروع کردم به جیغ زدن که کوهیار سمتم اومد و منو در آغوشش گرفت و هر دو در آغوش هم شروع کردیم به اشک ریختن. پیراهنش از اشکای من خیس شده بود. این عطر تلخ با اینکه با عطر آباد متفاوت بود، اما چرا تا این حد از جنس اون بود. کوهیار ناله می کرد و می گفت: دایی کجا رفتی؟ من واسه تو زنده بودم بی معرفت. جواب سوالم رو پیدا کردم. دایی آوات از جنس آوات بود. توی اون لحظات فقط از خدا می خواستم که منو هم ببره پیش آوات. التماس می کردم و زار می زدم که یا منو ببره پیش آوات یا آواتو به من برگردونه. اما هیچ کدوم اتفاق نیفتاد و دیگه هیچی نفهمیدم. چشمای بسته آوات توی اون صورت نیمه سوخته‌اش به من نزدیک می شد. صداش توی گوشم می پیچید و ناله می کرد و می گفت:
دارم میسوزم دلسا. همه تنم میسوزه. زخماش تازه و سرخ بود. توان نگاه کردن نداشتم که ناگهان دوباره اطرافش شراره های آتیش اوج گرفت. فریاد میکشید و زجه میزد. وحشت کرده بودم. جیغ میکشیدم و از صدای جیغ خودم از خواب پریدم. از سرومی که به دستم بود متوجه شدم توی بیمارستانم. پرستاری سری بالای سرم اومد و همون جور که سرمو نوازش میکرد گفت آروم باشین خانم خزانبک، چیزی نیست، کابوس دیدیم. گلوم خوش شده بود و بیرمق زیر لب آب طلب کردم. چند ثانیه نگذشته بود که کوهیار مشکی پوش وارد اتاق شد. یعنی این رخت عصایی که به تن کوهیار بود برای آبات بدبخت من بود. با خودم زمزمه میکردم آیا حقش بود که با همه دردایی که تو دوران زندگیش کشیده بود مرگشم اینطور دردناک رقم بخوره؟ آوات رو زنده زنده سوزونده بودن. خدای من، سحر کینه تا چه حد آخه؟ کوهیار به هم نزدیک شد. چشماش دو کاسه خون بود و متورم. حتی به سختی کلماتو ادا می کرد. بهتری خانوم. به سختی لب زدم. آوات. دستشو روی چشماش گذاشت. میدونستم تا قیامت اشکای این دایی تموم نمیشه. بالاخره روز خاک سپاری فرا رسید. گریه نمی کردم. اشک حرامم شده بود. فقط فریاد می زدم آوات رو اینجا خاک نکنید. آوات از این خاک بیزار بود. آدا خانومم اومده بود. مدام منو نفرین می کرد و فوش بهم می داد. آگرین بیچاره شبیه دیوونه ها شده بود. یهو هلهله می کرد و بلند بلند می خندید. زنها اونقدر شیون می کردن که همه یکی یکی از حال می رفتن. وقتش رسیده بود که خاک رو روی مرده توی قبر بریزن. کوهیار تمام صورتش غرق اشک بود. لباسای مشکیش خاکی شده بود. وقتی خاک رو روی خواهرزادش ریختن، سرش رو به آسمون بلند کرد و با فریاد گفت خدایا. با فریادش کل جمعیت شیون کردن. خانه بزرگ از پا در اومده بود. بی‌واهمه اشک میریخت و بر سر میزد. و من یقین داشتم عزادارترین حضار قطعاً اونه. بالاخره اون لحظات سخت و به خاک سپردن آوات به پایان رسید. موقع برگشت اصلاً حال و روز خوبی نداشتم. به سختی قدم برداشتم تا سوار ماشین بشم که با اشاره منو به سمت اتومبیل خودش هدایت کرد. میدونست که از نفرت و متلکای این جمع وحشت دارم. راننده در رو برام باز کرد. هر دو عقب اتومبیل جا گرفتیم که با حرکت دست به راننده دستور داد حرکت کنه. نگاهم که بهش افتاد متوجه شدم چقدر یه شبه تکیده شده. انگار همه شکوه و هیبتش رو با هم چال کرده بود. انگشت اشاره و شست دست راستش رو روی گوشه چشمای بستش میفشرد. یه لحظه یاد همین حرکت آوات افتادم. سرشو به شیشه تکیه داده بود و من خیره به اون یاد مردی میافتادم که با درد و زخمای بی نهایت چند دقیقه قبل به خاک سپردیمش. توی اون لحظه فقط یه چیز به نظرم از خداحافظی بدتر بود. اونم فرصت خداحافظی پیدا نکردن. این زخم تا همیشه برای من تازه میموند. هر چیزی رو که باید به هم میگفتیم و نتونستیم بگیم تا ابد قطعاً عذابم میداد. توی هر دقیقه و لحظه‌ای به خودت میگی اگه اون آخرین باری که کنارم داشتمش فلان کار رو براش کرده بودم یا نکرده بودم، یا فلان کلمه رو بهش گفته بودم یا نگفته بودم، شاید الان داشتمش. اما از همه اینا بدتر حسرت یه چیز به دلم میموند که چرا آخرین باری که قبل از رفتن دیدمش بهش نگفتم دوست دارم. ولی افسوس که هرگز فرصتی برای گفتنش پیدا نمی کنم و تا ابد تو حسرتش میمونم. سعی میکنم افکارم رو پس بزنم، اما بازم توی دلم با خودم میگفتم کاش تموم محبتم و خرج آواتی میکردم که هیچ سهمی از این دنیا و زندگی نداشت. و بالاخره قطره اشکی از روی گونه هم سر میخوره و روی دستم میفته. فضای عمارت تا حدی خفقان آوره که ترجیح میدم جز وقت ضرورت از چهاردری بیرون نرم. بعد از 3 روز عزاداری و تنهایی محض من توی این اتاق، مادر و خواهر آوات عزم رفتن کردن. دلنگران آگرین بودم. از پنجره که دیدم دارن میرن یه دفعه بی اختیار از اتاق بیرون رفتم. کوهیار داشت پیشونی آگرین رو میبوسید. اهمیت ندادم که آدا خانم با دیدنم شروع کرد به فریاد زدن و فحش دادن. اما من دست کوهیار رو گرفتم و نفس زنون گفتم یه لحظه میای. با همون چشمای متورمش بهت زده نگام کرد و من باز درخواستم و تکرار کردم و گفتم لطفاً کارم واجبه. شونش رو بالا انداخت و با انگشت اشارش
عدد 1 نشون آگرین داد. یعنی 1 دقیقه صبر کنه. گاهی وقتا فکر میکردم کوهیار لاله و فقط بلده با زبون اشاره حرف بزنه. چشاشو ریز کرد و پرسید: چی شده خانم؟ دستشو کشیدم و کمی دورتر بردمش و به سختی روی پنجه پا ایستادم تا قدم بهش برسه و در گوشش گفتم: تو رو خدا نذار آگرین بره. اون به کمکمون نیاز داره. مطمئنم مواد مصرف میکنه. با انگشت شقیقش رو فشار داد و چند لحظه بعد خم شد و توی گوشم نجوا کرد. اتفاقا منم اینو فهمیدم و ادامه داد: اما خب مادرش بهش نیاز داره. حواسم هست، نگران نباش. سپردم مواظبش باشن. از جوابش عصبی و کلافه شدم و گفتم: خان، اعتیاد حواس جمع نمیخواد. محبت و خونواده میخواد. اینجا نگهش دار. اما اون خیلی بی‌تفاوت و ریلکس جواب داد: خانم دکتر، این شرط یکی از عوامل رو آوردنش به مواده. و بعد بی‌تفاوت راهش رو گرفت و رفت سمت آگرین. عصبی یه پامو به زمین کوبیدم و دنبالش راه افتادم. آگرین تا منو دید اومد سمتم و بغلم کرد. ابراز احساس این دختر سرد برام قابل تقدیر بود. در گوشش ازش خواستم مواظب خودش و آینده‌اش باشه و اونا رو راهی تهران کردیم. بعد از رفتنشون به اتاق چهاردری پناه بردم و در و پشت سرم بستم. شب شده بود. صدای جیجیرک‌ها و پارس سگا هم بلند شده بود. از کوهیار هم هیچ خبری نبود که با صدای چند ضربه به در اتاق از جام بلند شدم. در رو باز کردم و با دیدنش نمیدونم خوشحال شدم یا معذب. زیر لب سلام کوتاهی دادم و با سر جواب داد. چند ثانیه بعد سکوتو شکست و گفت: مردای طایفه همه رفتن. بعد از نمیشد امشبم نیام. اونقدر غم داشتم که دیگه چنین چیزایی اصلا برام مهم نبود. نگاهی به تخت 2 نفره‌ای که به اتاق آورده بودن انداخت و بی صدا یه بالش برداشت و روبروی یکی از درای رو به باغ گذاشت و دراز کشید. بی اختیار سمت کمد رفتم و تشکی برداشتم و رفتم سمتش. پشتش به من بود و تشکم خیلی سنگین بود. با دیدن من سری بلند شد و تشکو گرفت و گفت: این چه کاریه؟ خودم بر می داشتم. شونه ای بالا انداختم و گفتم: هر شب روی زمین بخوابی کمر درد می گیری. اما مگه اصلا مهم بود که کمر شوهر اجباریم، خانه بزرگ طایفه‌ای که رسم و رسوماتشون رو به هر چیزی ترجیح می دادن درد بگیره. نمیدونم. شایدم شغلم اقتضا می کرد که به فکر کمر دردش باشم. تشکش رو پهن کرد و سیگاری از جیبش در آورد و گفت: دودش اذیتت نمی‌کنه؟ این یعنی داشت ازم کسب اجازه می‌کرد. آروم گفتم: راحت باش. عمیق کام گرفت. درداشو دود می‌کرد و به انتهای باغ چش دوخته بود. حالت سیگار دست گرفتنش شبیه آوات بود. بغض مثل خوره به جونم افتاده بود و گلومو چنگ می‌زد. با همون صدای بغض‌آلود گفتم: تو قول دادی جونشو نجات میدی. سرشو روی زانوش که گذاشت شرم کردم از شرمنده کردن یه مرد. روزها بود تشنه یه هم صحبت بودم. درد داشتم. همه ی حرفام درد داشت. سیل اشکام روونه شده بود و با همون گریه گفتم: آخه همش میاد به خوابم. میگه همه ی تنم میسوزه. گریه باعث شده بود بریده حرف بزنم. ادامه دادم: ناله میکنه. درد میکشه. شکنجش دادن نامردا. اینا مگه انسان نیستن؟ به خدا حیوانم با هم نوعش این کارو نمیکنه. سکوت کرده بود و تکون خوردن شونه هاش خبر از حالش میداد. پشتش به من بود. سرشو از روی زانوهاش برداشت و پشت دستش رو به پیشونیش زد و با نفرت این جمله رو گفت: تک تکشونو آتیش میزنم. ترسیدم و وحشت کردم. نه، من نباید شعله‌های انتقامو توی وجودش روشن میکردم. برای همین کمی نزدیکتر رفتم و گفتم: خون در مقابل خون. اونا هم بعدش بی صدا میشینن. نه، یه عزیز دیگر رو میگیرن. یه اعضای دیگه تو این عمارت به پا میشه. هیچی نگفت. آروم سرش رو روی بالش گذاشت و منم مثل اون ساعتها توی سکوت به انتهای باغ خیره شدم. فردای اون روز صبح که از خواب بیدار شدم خبری از سینی صبونه نبود. کوهیارم رخت خوابش رو جمع کرده بود و رفته بود. لباسامو عوض کردم و در حال شونه کردن موهام بودم
که در اتاق باز شد. هول شدم و کمی عقب رفتم. موهام روی صورتم پریشون شد. کوهیار که وارد اتاق شد برای بار اول چند ثانیه‌ای به صورتم خیره شد و بعد سرش رو پایین انداخت و گفت در نزدم چون فکر می‌کردم هنوز خوابی. این یعنی معذرت خواهی؟ نمیدونم. شایدم معذرت خواهی نبود. گفتم اینجا خونه و اتاق خودتونه. راحت باشید. از این به بعد خونه شما هم هست. کلمه شما رو حسابی غلیظ ادا کرد و سراغ کمد لباسش رفت و همون جور که پشتش من بود گفت بهتره از امروز واسه صبحونه بیای بیرون. بیام بیرون که مطلق بشنوم. دیگه اجازه نمیدم. ولی بهتره ظاهر امر رو حفظ کنیم. تانیا از فامیلای دور باوانه. اینجا همه با هم فامیلن. دلم نمیخواست سوری بودن این ازدواج توی همه طایفه چو بیفته. شونه‌هامو بالا انداختم و گفتم اونا که دیگه انتقامشون رو گرفتن. دیگه چی مونده واسمون؟ برگشت و این بار عمیق نگام کرد. جلو اومد. نزدیک. عطرش مشاممو پر کرده بود. دستشو برد بین خرمن موهامو گرفت و جلوی صورتم آورد. خشم و غم یه جا توی چشماش لونه کرده بود. گفت ببین خانوم، اونا انتقام خونی که ریختن رو گرفتن. هنوز انتقام ناموس رو نگرفتن. نمیخوام اون ناموس من باشه. و بلافاصله موهامو رها کرد و حین پوشیدن کتش گفت موهاتو ببند. تو این خونه چشم ناپاک زیاده. منتظر جوابم نموند و سری اتاقو ترک کرد و منم بهت زده توی ذهنم جملاتش رو تکرار میکردم. به محض ورودم به سالن برای صرف صبحونه دست جمعی مادر بزرگ ناله کرد و شروع کرد به گریه کردن. عمه هم پشت سرش گریه سر داد. کوهیار کنار سالارخان بالای میز نشسته بود و در حالی که از جاش بلند میشد گفت بگید صبحونه ما رو بیارن ایوون اتاق بالا. سالارخان سری گفت چرا پسرم؟ گفت این دختر چند روزه که کس کرده گوشه اتاق واسه این که با دیدنش داغ تازه نکنید و نمک رو زخمش نپاشید. یادتون رفته که از هممون داغ دیده تر این بدبخته که اسیر شده توی رسم و رسومات و جهل ما. حرفاش تکون دهنده اما دلنشین بود. دستمو گرفت و سمت خودش کشید. تازه به خودم اومدم ولی فقط به دهنش چش دوخته بودم. خوش ندارم از این ثانیه به بعد زن منو، ناموس منو با یه مرد دیگه توی ذهنتون نگه دارید. حتی اگه اون مرد پاره تن پرپر شده من باشه. یادتون نره من کیم. تا الانم حرمت عزاداریتون رو نگه داشتم. سکوت کل سالن رو فرا گرفته بود. قصد خارج شدن که کردیم با کشش مختصر دستم منو وادار به همراهیش کرد. اما به محض خارج شدن از اون سالن دستم رو رها کرد و با چند سرفه مختصر ازم فاصله گرفت و گفت مجبور بودم اینجوری حرف بزنم واسه این که بتونی تو این خونه دووم بیاری. بعدم مثل همیشه راهش رو گرفت و رفت. منم دنبالش راه افتادم که مکث کرد و برگشت. میای بالا صبحونه بخوری یا بگم بیارن تو اتاقت؟ حقیقتا دیگه از اون همه عزلت و تنهایی به سطوح اومده بودم. برای همین گفتم میام چون باید باهاتون صحبت کنم. دوباره برگشت و به رفتنش ادامه داد و حین رفتن گفت توی حرف زدن تکلیف این فعلات رو روشن کن. یا همیشه فعل جمع استفاده کن یا همیشه مفرد. اینطوری جفتمون سردرگم میشیم. منظورش رو متوجه نشدم. بالاخره خواستش چی بود؟ اما وقتش بود اساسی در مورد این آینده مشترک و اجباری باهاش حرف بزنم. به اتاقش که رسیدیم به محض اینکه چشمم به تختش خورد یاد اون زن برهنه افتادم و فکر کنم حس چندش به خوبی توی صورتم پیدا بود. با حفظ فاصله از اون تخت منفور دنبال کوهیار به ایوونش رفتم. نه به قانون مقدم بودن خانما مقید بود و نه تعارف زدن بلد بود. روی صندلی نشست و منتظر رسیدن صبحونه شد. منم کنار نرده های ایوون رفتم و با یه نفس عمیق ریه هام رو از عطر پاییز نورسیده پر کردم و حقا که عطر تلخ این مرد بیشتر وارد وجودم شد تا هوای پاییزی. صبحونه رو که آوردم بالاخره رسم ادب رو به جا آورد. بفرما خانوم. هرچند که از این کلمه خانومی که انتهای جمله هاش به کار می برد بیزار بودم ولی از تعارفش خوشحال شدم. نشستم و همراهش مشغول شدم و همونجا بود که متوجه شدم خیلی اصولی و سالم غذا میخوره و علت هیکل ورزیده و خاصشم جز ورزش حتما تغذیه درستش بود. لقمه کوچیک مربایی گرفتم که به لقمم چش دوخت و ریز خندید. با تعجب به لقمم نگاه کردم و با اخم پرسیدم چی خنده داشت؟ به زور جلوی خندش رو گرفت و گفت هیچی.
سایز لقمه‌ای که گرفتی شبیه خودته. با خودم گفتم مردک بی‌ادب داره مسخرم میکنه. خواستم جوابشو بدم که یادم افتاد بعد از مدت‌ها اشک و عذاب و ماتم توی چهرهش این اولین لبخندشه. حالا چه اهمیتی داره که به لقمه من بخنده؟ در حال ریختن چای برای خودم پرسیدم شما هم میخورید؟ با سر تایید کرد و متوجه شدم برعکس همیشه داره با چشماش منو نگاه میکنه. فکر کنم تازه متوجه شده بود که من ریز نقشم و واسه همین میخندید. میزو جمع کردن و وقتش رسیده بود تمام مجهولهای آینده نامعلومم رو معلوم کنم. پرسیدم شما همیشه اینجایید؟ سرشو به علامت منفی تکون داد. حرصم در اومده بود. مختصر و صامت جواب میداد و این برام خوشایند نبود که متکلم وحده باشم. ادامه دادم خب پس همیشه کجایید؟ شونه‌ای بالا انداخت و گفت تهران نمیرم. گفتم سوال من این نبودا. عمق سوالت همین بود خانم. من در سال شاید 3-4 بار میام اینجا. کار و زندگیم ایران نیست. ولی این دفعه بعد این مسائل نمیتونم زود برگردم. باید یه مدت اینجا رو تحمل کنی. میدونم دلت واسه شهر و خانوادت تنگ شده. به محض خلاص شدن از این جهنم من میرم تو هم میری دنبال زندگیت. یعنی یادش رفته بود که خانواده‌ام منو طرد کرده بودن. زیر لب گفتم باشه ممنون. ناراحت بودم اما دقیق نمیدونستم از چی. از اینکه گفته بود تنها میره یا از تنهایی. سیگاری آتیش زد و جلوی ایوون ایستاد و گفته بودی عاشق شغلتی. پرستار بخش اطفال بودی درسته؟ بله. دوست داری بیمارستان اینجا مشغول شی و به بچه‌های مریض کمک کنی؟ باید اعتراف کنم چنان از پیشنهادش هیجان زده شده بودم که دلم میخواست بغلش کنم و ازش تشکر کنم. اما خودداری کردم و گفتم واقعا خوشحالم کردین. این بهترین اتفاق ممکنه. من فکر میکردم باید این مدتو توی خونه حبس باشم. پاکی به سیگارش زد و ادامه داد تو امانت عزیزترین زندگیمی. نمیذارم عذاب بکشی. حداقل این مدتی که باید با هم باشیم و نمیخوام بهت سخت بگذره. نمیدونم چرا از حرفاش با اینکه انسان دوستانه و منطقی بود ناراحت میشدم. اون روزا فکرشو هم نمیکردم که علت این ناراحتی چیه. فردای اون روز به شهر رفتیم. قسمتی از بیمارستان شهر مختص کودکان بیماری بود که اکثرا بی سرپرست بودن. مدیر بیمارستان با دیدن کوهیار تمام قد ادای احترام کرد. باورش محال بود. مردی که برای من سمبل جنایت بود، عزیز همه کودکای درمونده و بیمار این بیمارستان بود. خانه بزرگی که همه اهالی روستا و بیمارستان در مقابلش آماده باش می ایستادن و جرأت هم صحبتی باهاشون نداشتن، عموی مهربون این بچه‌ها بود. با دیدن این صحنه‌ها به این نتیجه رسیدم درون هر آدمی که فکر می‌کنیم میشناسیمش یکی هست که اصلاً نمیشناسیمش. یه روی دیگه این مرد خشن یه آدم شیرین بود. آدمی که اونجوری با بچه‌ها رفتار می‌کرد که اونو چنان در آغوش می‌کشیدن و می‌بوسیدن که انگار پدرشون بود. یاد حرف دکتر سولت، رئیس بخش اطفال و استادم افتادم که میگفت کسی که بچه‌ها دوستش دارن نمیتونه آدم بدی باشه. قلب بچه‌ها زلاله و زلالی رو میپذیره. و من در سکوت به تماشای این صحنه‌ها نشسته بودم. شوهر اجباری من اونقدر هم وحشتناک نبود. منو به همه بچه‌ها معرفی میکرد و توی صورتش خبری از خشم و سلطنت کوهیارخان نبود. انگاری بچه شده بود. و لبخندی که روی لباش نقش بسته بود شبیه پسر بچه‌های شیطون بود. رو به بچه‌ها کرد و گفت بچه‌ها، از امروز یه خاله جدید اومده که خیلی دوستتون داره. دختر بچه‌ای که به سختی نفس میکشید گفت عمو این خاله مثل خانم فخری بد اخلاق نیست؟ پسر کوچولویی به جای کوهیار جواب داد تازه مثل اون گنده و غول نیست. کوهیار لبش رو گاز گرفت و اخم مختصری کرد و گفت نه، خاله ریزه اصلا بد اخلاق نیست. همزمان با بچه‌ها چشم منم از شدت تعجب گشاد شده بود و همگی چشم بهش دوخته بودیم. دستشو توی جیبش فرو برد و سعی می‌کرد لبخندشو پنهون کنه. سمت دیگر رو نگاه کرد و توی دلم گفتم به من میگه خاله ریزه. حرصم در اومده بود. دستمو از عصبانیت مشت کرده بودم و میخواستم حرفی بزنم که یه دختر کوچولوی لاغر و نحیف که جون حرف زدن نداشت با سوالش تمام خشمم رو به لبخند تبدیل کرد. تو هم مثل خاله ریزه قاشق جادویی داری؟
میتونی آرزوهای منو برآورده کنی؟ رفتم سمتش و بغلش کردم. چقدر بوی این بچه و حجم کوچیک تنش دردام و التیام میبخشید. وقت رفتن که رسید نرفته دلم براشون تنگ شده بود. اما قرار بر این بود محض احتیاط با کوهیار به بیمارستان برم و برگردم. بعد از خداحافظی با بچه‌ها و بعد از سفارش‌های آخر کوهیار به مدیر بیمارستان برای شروع کارم از فردا صبح، بی مقدمه از مدیر پرسید: راستی شما کارتون خاله ریزه رو دیدین؟ مدیر که از تعجب دهنش باز مونده بود گفت: بله، چند باری دیدم. چطور مگه؟ کوهیار گفت: هیچی. من اون زمان فکر می‌کردم اون موجود کوچولو یه فرشته است. شما چی فکر می‌کردی؟ مرد بیچاره که متوجه نمی‌شد کوهیار با واسطه در حال صحبت کردن با منه، با لبخند توأم با تعجبی گفت: بله، قطعاً. منظورش رو نفهمیدم، اما دلم یه طور دیگه ای شد. یعنی با من، یعنی ازم دلجویی کرده بود یا حرف دلش بود؟ انگاری بعد از دنیا غم و ماتم، امروز با دیدن روح پاک اون بچه‌ها یکم شادی وارد قلبم شده بود. این بار خودش در ماشین رو برام باز کرد و به راننده اشاره کرد لازم نیست پیاده بشه. عادت داشت به محض سوار شدن سرشو به صندلی تکیه بده و در سکوت چشماشو ببنده. راننده‌اش که مرد جوونی بود پرسید: آقا، رادیو رو خاموش کنم؟ با سر علامت منفی رو نشون داد و منم مجبور شدم صدای مجری و برنامه آهنگای درخواستی رو تحمل کنم. اما نفهمیدم چی شد که با صدای خواننده اشک توی چشمام لونه کرد و بغضم قصد ترکیدن رو داشت. قدرت اینو نداشتم که این بغض لعنتی رو فرو بخورم. آهنگ و جاده دست در دست هم داده بودن تا تموم خاطراتم با آوات رو یک جا روی سرم خراب کنن. مصیبت داغ آوات، تن دردمند و سوختش و پدر و مادری که دیگه نداشتمشون و غربت این شهر و اسارتم توی خونه‌ای که منو بد قدم و شوم میخوندن کافی بود برای یک حقیق سوزناک. راننده که صدای گرگم رو شنید هول شد و سری رادیو رو خاموش کرد. اما کوهیار میدونست گریه تنها مرهم زخم این قلب رنجوره. برای همین گفت: صداشو زیاد کن. راننده بیچاره با ترس گفت: اما آخه خانوم. با جدیت ادامه داد: کاری که گفتم رو بکن. سر پیچم دور بزن، میریم سر مزار. احتیاج داشتم. واقعاً به نزدیک آوات بودن نیاز داشتم. هنوز خاک مزارش تازه بود. زانو زدم و ابر شدم و باریدم به زخمایی که هر شب از دیدنش توی خواب با اون زخمای تنش و سوختگیاش سراغم می اومد. با اینکه آخرین تصویری که ازش دیده بودم نصفی از صورت زیباش سوخته بود، ولی بازم همونقدر معصوم بود. چالگونه هاش وقتی می خندید، اخم و قهراش. آخ آوات، داغت سرد نمیشه. سوختی و منو داری می سوزونی. سرم رو روی مزارش گذاشتم و اسمش رو پشت سر هم فریاد زدم و روی خاک با مشت میکوبیدم و میگفتم: حقم نبود آوات بی معرفت که اینطوری داغ روی دلم بذاری و بری و اینطور بیکس ولم کنی. حس میکردم ضعف بر تمام وجودم مستولی شده